هیچ وقت فکر نمی کردم خواهرم عاشق نامزدم بشه. اما روز عروسی خواهرم و نامزدم، ناگهان خواهرم میکروفون رو گرفت و به همه گفت: سلام دوستان، من راوی کانال داستان‌های کوچه هستم. لطفاً قبل از شروع ویدیو این ویدیو رو لایک کن و کانال رو سابسکرایب کن. زندگی صحنه یکتای هنرمندی ماست. هر کسی نغمه خود خواند و از صحنه رود. صحنه پیوسته به جاست. خرم آن نغمه که مردم بسپارند به یاد. من و خواهرم سیما دوقلو هستیم. شاید خیلی ها ندونن دوقلو بودن با خودش کلی امتیاز و کلی دردسر میاره. بعضی دوقلوها تا پایان عمر حامی و پشتیبان و یاور هم هستن. بعضی هاشونم به دلیل حساسیت هایی از هم دور میافتن. من و سیما هیچ وقت از هم دور نیافتادیم. ما تو جمع خانواده به عنوان فریادرس معروف بودیم. مامانم به شوخی میگفت شما مثل دو موتور هواپیما هستید. اگه یکی از شما هم از کار بیفته خانواده سقوط میکنه. من و سیما تا دوره دبستان هیچ مشکلی نداشتیم. حتی تو بسیاری از مواقع به داد هم میرسیدیم. اگه امکان داشت سیما به جای من امتحان میداد. آخه سیما تو درس زرنگ‌تر از من بود. گاهی شب‌ها ساعت‌ها وقت میذاشت تا من در زمینه‌های مختلف درسی به پای اون برسم و شونه به شونه هم پیش بریم. سیما هیچ وقت اجازه نداد که بابا و مامان بفهمن که من در ریاضیات بسیار ضعیف و کم استعداد هستم، چون بارها جلو منو کشیده بود. سال دوم دبیرستان سیما عاشق شد. من همه کار میکردم تا اون با عشق خودش تو شرایط اون روزای ایران حتی به سینما بره. یکی دو بار که کارم به بازجویی بابا و مامان کشید، من خودم رو به جای اون جا زدم و رفتم به سینما و یا اصولاً 2-3 ساعت دور موندن از خونه رو به گردن گرفتم. چون به جرئت به جز خودمون حتی بابا و مامان هم تو تشخیص ما دچار مشکل می شدن. بعضی اوقات بابام فریاد می زد من هنوز شما 2 وروجک لعنتی رو تشخیص نمیدم. حداقل یک نشونه رو صورت خودتون بذارید. یک بار که من انگشت دست راستم دچار سوختگی شد، سیما هم ترتیبی داد با یک سوختگی ساختگی همون شرایط داشته باشه تا هیچکس نفهمه واقعا کدوم یکی از ما سیما و کدوم یکی سوسنه. وقتی رابطه سیما و دوست پسرش به هم خورد، من بیشترین وقت رو گذاشتم تا سیما دچار افسردگی نشه. آخه دوست پسرش یک دختر زیباتر و راهی آمریکا رو ترجیح داد تا با اون وصلت کنه و خودشو به آمریکا برسونه. بعد که ناکام شد دوباره میخواست به سیما برگرده که من خودم رو جای اون زدم و چنان دماری از روزگارش در آوردم که پا به فرار گذاشت. دیگه مزاحم نشد چون میدونستم سیما کوتاه میاد و دوباره فریب اونو میخوره. 6 ماه بعد سیما دوباره عاشق شد. این بار جوونی بود که از انگلیس برای دیدار خانواده‌اش اومده بود. اونها خیلی زود عاشق هم شدن. یک شب سیما خبر داد خواستگاری به خونه ما میاد. پدر و مادرم جا خوردن، ولی به هر حال اونها رو قبول کردن. حدود 3 ساعت حرف زدن و با شرط تصمیم جمعی خانواده دیدار دوم به هفته آینده موکول شد. بابا بعد از تحقیق نظر داد که این جوون زیاد اهل خانواده نیست و تا امروز 3 بار نامزد کرده. ولی سیما میگفت عاشق هم شدن و سرانجام اونها علیرغم مخالفت بابا ازدواج کردند و سیما هم با شوهرش راهی لندن شد. در حالی که تا آخرین لحظه به من التماس میکرد و میگفت به بهانه تحصیل به لندن برم و پشتیبان اون باشم. میگفت بدون تو زندگی برام سخته، انگار بی پناه هستم. به اون فهموندم که این کار آسون نیست، ولی سعی خودم رو میکنم. البته به دیدارش میرم، اما در مورد تحصیل و ماندن در انگلیس شک دارم. سیما رفت و درست از همون هفته اول شروع به غر زدن کرد. اینکه دلش برای همه و به خصوص من تنگ شده. اینکه شوهرش تنبله و زیاد اهل کار و فعالیت نیست. در ضمن اون احساسات اولیه دوران نامزدی پایان یافته و به یک بی‌تفاوتی تبدیل شده. من مرتب تو گوش سیما میخوندم زندگی همینه. 2 طرفه باید با هم همت کنن، تلاش کنن، با هم زندگی رو پرهیجان کنن. اگه اون تنبل شده تو فعال شو. اگه اون احساسات نشون نمیده تو با مهربونی، هیجان، ترتیب شام‌های عاشقانه، سفرهای کوتاه، تغییر لباس و آرایش توجه اون رو جلب کن. 2 هفته بعد سیما خبر داد که اون سفارش‌ها کارگر افتاده
و رابطه‌شون بهتر و گرمتر شده. ولی تنهایی به خصوص در طی روز که شوهرش سر کار میره اونو به شدت افسرده کرد. من توصیه کردم با توجه به استعداد بالایی که در تحصیل و فراگیری داره وارد دانشگاه بشه و تحصیلات خودش رو ادامه بده که این مورد هم موثر افتاد. ولی اصولاً سیما بدون حضور من احساس تنهایی و بی‌پناهی میکرد. من با پدرم حرف زدم. قول داد امکان سفر و تحصیل منو تو لندن فراهم کنه. گرچه 6 ماهی طول کشید، ولی به هر حال یک روز بابا خبر داد که آماده سفر بشم. میگفت همه چیزو تو لندن برات آماده کردم و در ساختمان یک دوست قدیمی یک اتاق مستقل و مجزا با امکانات لازم و در ضمن همه مقدمات ورود به دانشگاه تو رو آماده کردم و هرچی زودتر باید راهی بشی. با حرف بابا خیلی خوشحال شدم. من باید هرچی زودتر راهی می شدم و به سیما برسم و اونو از این بلا تکلیفی نجات بدم. من به لندن رفتم. سیما اون شب ورودم اشکش بند نمی اومد و از شوق مرتب از من پذیرایی می کرد. حتی با وجود خستگی منو بیرون برد و وادارم کرد کلی غذا بخورم. سیما اصرار داشت من تو آپارتمان اونها زندگی کنم. ولی من ترجیح دادم تو همون اتاق مستقلی که بابا برای من ترتیب داده بود و سپری کنم. اما مرتب به سیما سر بزنم. من تو همون هفته اول فهمیدم سیما از زندگی با شوهرش خسته شده. حق داشت. اونها کلاً هیچ نقطه مشترکی نداشتن و تو هیچ زمینه‌ای به توافق نمی‌رسیدن. هر دو لجباز و یک دنده بودن و هر دو خط و نشون بکش و کینه‌جو بودن. من میدونستم اونا خیلی زود از هم جدا میشن. به همین جهت خودمو به بهونه دانشگاه و روبرا کردن کارهام از اونها دور میکردم تا بعداً جداییشون گردن من نیفته. در این فاصله آشنایی با خانواده‌ای که دوست قدیمی پدرم بودن باعث شد من با پسر بزرگشون که مدیر یک کمپانی بزرگ بود آشنا بشم. علی مردی حدود 45 ساله با تجربه، با وقار و خوشمشرب و مهربان که در همون جلسات اول منو تحت تاثیر خودش قرار داد. خوب میفهمیدم که منو زیر نظر داره و گاهی اوقات سعی میکنه بفهمه من به کسی دلبستگی دارم و یا قبلاً رویدادهای عاطفی و احساسی تو زندگیم داشتم یا نه. همونطور که من پیش بینی کرده بودم، سیما از شوهرش جدا شد. تا 2 هفته حالت سردرگمی داشت تا من اونو به آپارتمان خودم آوردم. شوهرش همون روزها آپارتمانشونو فروخت و سهم سیما رو هم داد و من توصیه کردم سیما بلافاصله یک آپارتمان بخره. سیما به هیچ وجه راضی نمیشد، اما بالاخره این کارو کرد و چندی بعد به آپارتمان خودش نقل مکان کرد، ولی بیشتر ساعتشو با من میگذروند. در رفت و آمدهای تازه علی یک شب به من فهموند که به شدت علاقه‌مند آشنایی و دوستی با منه. حتی یک روز حرف از ازدواج زد و گفت دلش یک زندگی آروم و حداقل 2 فرزند میخواد و از من پرسید اگه شما یک روز ازدواج کنی چند بچه دوست داری؟ من میگفتم 2 تا. بهتره و امکان کنترل و تربیتشون وجود داره و این مکالمه ها ادامه داشت تا یک روز سیما به من گفت از علی پسر دوست بابا خیلی خوشش اومده. اون میتونه ایدئال ترین شوهر دنیا باشه. اگه همین امروز بیاد خواستگاری من بله رو میگم. یک باره دلم فرو ریخت ولی به روی خودم نیاوردم و سکوت کردم. 3-4 روز بعد علی گفت من شما رو با خواهرتون تشخیص نمیدم. گفتم سیما از من خوشگل‌تره. علی حرفی نزد، ولی در جشن تولدش سیما خیلی به اون نزدیک شده بود و 2-3 بار با اون رقصید. با خودم گفتم بهتره علی رو هم به سیما ببخشم. به دنبال اون من به سراغ دوست و همکلاسیم در حومه لندن رفتم تا تو مراسم تدوین پدرش باشم. 1 هفته موندم و احساس کردم علی از دست من دلخور شده که بدون خداحافظی رفتم. من هم جواب تلفن‌ها پیامکاشو ندادم تا یک شب سیما تلفن زد و گفت مژده بده، من و علی با هم ازدواج میکنیم. من خیلی جا خوردم. گفتم مبارک باشه. به علی زنگ زدم، جواب نداد. میدونستم به شدت از دست من دلخوره، ولی نه تا این حد که تن به ازدواج به سیما بده. به هر حال من همچنان نزد دوستم موندم. تو این فاصله سیما مرتب زنگ میزد و میخواست من به لندن برگردم. منم مرتب بهانه می آوردم تا اینکه بابا از ایران زنگ زد و گفت تو که جور خواهرتو کشیدی، این بار هم بکش. برو لندن، شوهرش بده، خیال همه رو راحت کن. من رفتم لندن.
تو یک سالن در غرب لندن مراسم ازدواجشون رو برپا کردن. من هم با کلی غم و اندوه به اونجا رفتم. همه در حال رقص و شادی و نوشیدن و تبریک گفتن بودن. تو نیمه‌های عروسی بود که سیما پشت میکروفون گفت خواهر دوقلوی من سوسن اینجاست. دختری که فداکاری، عشق و مهربانی و گذشت رو به نهایت رسوند. به طوری که حتی تنها مرد ایدئال خودش رو هم به من بخشید. علی مرد زندگی اونه، اما خود سوسن خبر نداره. در واقع امشب شب عروسی اونه. و علی میکروفون رو گرفت و به خنده گفت من هر دو تا خواهر رو دوست دارم، ولی برای زندگیم سوسن رو انتخاب کردم. من بغض کرده سیما رو بغل کردم و گفتم چرا؟ سیما گفت چرا نداره عزیزم، میدونم فداکاری تو نهایت نداره، ولی علی حق توه. خب عزیزان، حالا با هم بریم سراغ داستان دوم که یک داستان جذاب و واقعیه. بشنویم و لذت ببریم. من تو زندگیم همیشه چوب سادگیمو میخوردم. در ضمن هیچ وقت نتونستم خودم رو عوض کنم. روزی که از ایران بیرون اومدم، هدفم آمریکا و زندگی تو منطقه هالیوود بود. اما یک روز چشم باز کردم و دیدم که سلام دوستان، من راوی کانال داستان‌های کوچه هستم. لطفاً قبل از اینکه بریم سراغ این ویدیو، کانال رو سابسکرایب کنید و لایک کنید. روزی که از ایران بیرون اومدم، هدفم آمریکا و زندگی تو منطقه هالیوود بود. اما یک روز چشم باز کردم و دیدم در ونکوور کانادا هستم. گرچه به مرور به این شهر عادت کردم و اونو به هر منطقه‌ای ترجیح دادم. بعد از گذر مراحل مختلف که معمولاً بیشتر ما از اون میگذریم، توی یک رستوران به کار مشغول شدم. از پیش خدمتی به مدیریت رسیدم و با ارائه دستورالعمل‌های جهت جذب مشتری و تغییر در نوع غذاها، صاحبان اون رستوران زنجیره‌ای منو به عنوان مشاور استخدام کردن. من هم با بکارگیری بسیاری از ادویه‌جات ایرانی، زعفران، هل، دمکرده‌هایی از گل رز تحول بزرگی به وجود آوردم. البته میدونستم 2 مدیر سابق این رستوران‌ها دشمن من هستن، چون 1-2 تا از کارمندها به من گفتن که اونها دردانه کمپانی بودن و بالاترین سودو میگرفتن و با اومدن تو کارشون کساد شده و یکی هم استعفا داد و دیگری هم به شغل دیگه‌ای تن داد. من با خودم میگفتم کاری نکردم که سبب صدمه شدید به اونها بشم، چون من در فکر ارائه کارهایی بودم که در واقع زیر دست مادر و خواهر بزرگترم تو ایران یاد گرفته بودم. یک روز که با دوستی به سینما رفته بودم، یکی از اون مشاورهای سابقو دیدم. سعی کردم سلام علیکی بکنم، ولی اون خودشو کنار کشید و به سرعت از من دور شد و من تو چشماش کینه شدید و کاملا مشاهده کردم. البته من این ماجراها رو به زودی فراموش کردم و غرق کارم شدم. تا یک شب سر راهم خانومی دست نگه داشت. من نمیخواستم توقف کنم، ولی چنان اون خانم به ماشینم نزدیک شد که من به ناچار ترمز کردم. شیشه رو پایین کشیدم و گفتم چه کمکی از دستم برمیاد؟ اون خانم گفت ماشینم خاموش شده. اگه منو تا جلوی تعمیرگاه آشنام برسونید ممنون میشم. من برخلاف احتیاطهای همیشگی اونو سوار کردم و 2-3 خیابون دورتر گفت همینجا نگه دارید. منم توقف کردم، ولی با صدای گرفته گفت متاسفانه بسته است. گفتم دیگه چه کاری از دست من برمیاد؟ اون خانم گفت میدونم مزاحم شدم، ولی همینجا پیاده میشم. بعد هم به سرعت پایین پرید و رفت. وقتی دور میشد دیدم چه اندام زیبایی داره. چهره دلپذیرش به یادم اومد. گفتم شاید این دختر رو خدا سر راه من قرار داده بود و من چه آسون دورش کردم. بی اختیار با ماشین دوری زدم و اونو که در پیاده رو سرگردان راه میرفت صدا زدم. به همون سرعتی که بیرون پریده بود به همون سرعت دوباره به درون ماشینم اومد. گفتم اهل قهوه هستید؟ گفت حتما. بعد اونو به یک کافی شاپ بردم. گفتم اگه بخواید شما رو به خونتون میرسونم. اون خانم گفت ممنون میشم. بعد از نوشیدن قهوه اونو به جلوی ساختمونی رسوندم و شماره تلفنمو به اون دادم و بعدش هم خداحافظی کردم و رفتم. عجیب این که همه شب به چهره بسیار مهربان و دلنشین اون خانم فکر میکردم. 2-3 روزی گذشت. تلفن نزد.
روز شنبه بعد از ظهر زنگ زد و گفت دلم برای تو تنگ شده. با تعجب گفتم واقعا؟ گفت بله. نمیدونم چرا. من گفتم اتفاقا من هم دربارت فکر میکردم. اون خانم گفت امشب وقت داری؟ پرسیدم با شام موافقی؟ گفت هر جا بگی میام. منم آدرس یکی از رستوران‌های رقیبو دادم که غذای خوبی هم داشت و بهانه‌ای بود تا بدونم در اون رستوران چی میگذره. شب خوبی بود. به اون تعارف کردم که به آپارتمان من بیاد. با شوق پذیرفت و با من همراه شد و اون شب سرآغاز یک رابطه عاشقانه گرمی شد. بعد از اون شب ما همدیگر رو هفته 2 یا 3 بار می‌دیدیم تا یک روز که بسته‌های پستیمو باز می‌کردم با کمال حیرت با عکس‌های از خودم و ریتا روبرو شدم. سر جام خشکم زد. نمیدونستم اون عکس‌ها چه معنایی داره. زیر عکس‌ها یک نامه بود. اونو با دقت خوندم. نوشته بود تو انسان ناجوانمردی هستی. تو نه تنها شغل منو در این مجموعه رستوران‌ها صاحب شدی، اینکه همسر منو هم از چنگم در آوردی. من چاره‌ای ندارم جز اینکه این عکس‌ها و فیلم‌هایی که دارم به صاحبان اصلی رستوران‌ها پست کنم تا اونها بدونن که تو چه موجود ظالم و خانمان براندازی هستی. من تو اون لحظه سر جام خشکم زده بود. نمیدونستم چی کار کنم. از طرفی میدیدم که رسوایی بزرگی برپا شده و من همه موقعیت شغلی خودم رو از دست دادم. اون شب تا صبح نخوابیدم. فردا صبح خسته سر کار رفتم و خودم رو به سرنوشت سپردم. بعد از ظهر ریتا زنگ زد و گفت دلم برات تنگ شده، دارم میام اونجا که با هم یک قهوه بخوریم. منم گفتم متاسفانه اتفاقی افتاده که من نمیدونستم تو شوهر داری و حتی نمیدونستم که شوهر تو قبلا تو کمپانی ما کار میکرد. اما ریتا قسم خورد هیچ چیزی در این مورد نمیدونه و خواهش کرد که اونو ببینم. اما من قبول نکردم و تلفن رو قطع کردم. غروب همون آقا به من زنگ زد و گفت اگه میخوای آبروت نره، اگه میخوای با شکایت برات دردسر نسازم، توصیه میکنم که همین امروز استعفاتو بدی و بری پی کارت. این تنها راه نجات توئه. دیگه هم تکرار نمیکنم. من واقعا شوکه شده بودم. اصلا قدرت تصمیم گیری نداشتم. ضمن اینکه نمیتونستم با کسی مشورت کنم. 2-3 بار با خودم گفتم برو سراغ مدیر کمپانی و حقیقتو بهش بگم. اما ترسیدم که اون آقا زودتر رفته باشه. بعد از ظهر که سرگردان و ناراحت به خانه برمیگشتم، تو یک لحظه از جا پریدم. ریتا تو صندلی عقب ماشین من پنهان شده بود. سرش فریاد زدم. اما ریتا به گریه افتاد و گفت من 1 سال قصد طلاق دارم چون شوهرم یک مرد سادیسمیه. من ماجرا رو براش گفتم. رنگ و روش پرید. ولی گفت من یک پرونده تقاضای جدایی دارم. قسم میخورم من قصد فریب و اذیت تو رو نداشتم. من تو همین مدت کم به تو دل بستم. من اهل کلک و دروغ نیستم. با توجه به شناختی که تو همین مدت از ریتا داشتم، حرفای اونو باور میکردم. ولی همه سرنوشت من حالا تو دست شوهرش بود. فردا غروب باز همون آقا به من زنگ زد و گفت 1 هفته به تو وقت میدم که تصمیم بگیری. در غیر این صورت من شخصا اقدام میکنم و تو و ریتا رو میفرستم پشت میله‌های زندان. راستش چند روز گذشت و من قدرت تصمیم گیری نداشتم. اگه واقعا دست از کار بکشم، اون آقا هم دست میکشه. ولی من همه عمرم در انتظار چنین موقعیتی بودم. چطوری میتونم روی همه آرزوهام خط بکشم؟ در ضمن اگه اون رسوایی به پا بشه، من نه تنها شغلمو از دست میدم، بلکه با قانون و دادگاه روبرو میشم. در این میان ریتا هم میگه من صاحب 2 تا خونه هستم. طلاق میگیرم و همسر تو میشم و تو رو از اون همه رنج و سختی نجات میدم. حالا هم بر سر دوراهی موندم که برم به مدیر کمپانی بگم و یا اینکه از این کارم دست بکشم و با ریتا ازدواج کنم. به نظر شما کدوم راه بهتر و مناسب تره؟ شما بهم بگید. دوستان قشنگم، لطفاً زحمت لایک، کامنت و شیر کردن رو شما بکشید و دیدگاه‌های زیباتون رو در مورد این داستان تو کامنت ها برام بنویسید. همشون رو با جون و دل میخونم و جواب میدم. مرسی که همراه منی.